و این همون دختره که از عشق من دیوونه بود. حتی با فکر عصبانی شدنم نفسش بند می اومد. و همونی که بهم التماس می کرد خرم لطفاً مامانتو خواستگاری من بفرسته. بگو اون وقت چی می شد؟ پدر شوهرت از موهات می گرفت و از خونه می انداختت بیرون و اون شوهر عاشق پیشت اون دیگه لازم نبود خیلی معطل کنه. فقط 3 کلمه میگفت: